سلام. توی این ویدیو قراره راجع به یه تئوری توطئه بزرگ در مورد ملکه انگلیس صحبت کنیم. تئوری که میگه ملکه انگلیس آدمخوار بوده و خاندان اونا برای افزایش طول عمرشون آدمخواری میکردن. همینجا بهتون بگم محتویات این ویدیو من نه تایید میکنم نه رد میکنم، به خودتون برمیگرده که بخواید باور کنین یا باور نکنین. خب بریم سراغ اصل قضیه. همونطوری که گفتم تئوری وجود داره که میگه ملکه انگلیس آدمخوار بوده و حتی گفته میشه که غذای مورد علاقهش بچه بوده و البته مدارکی هم برای اثبات این ادعا وجود داره که با هم دیگه میبینیم. چیزی که در تاریخ رسما ثبت شده اجداد ملکه آدمخوار بودن و برای اونا این یه دیدگاه علمی بوده که خوردن گوشت و خون آدم کمک میکرده که طول عمر بیشتری داشته باشه و همونطوری که میدونیم ملکه یکی از سران فرقه بوده و یکی از رسمای این فرقه اینه که بچه ها رو قربانی میکنن و گوشت و خون اونا رو میخورن، چون اعتقاد دارن که گوشت و خون بچه مثل اکسیر جوانی عمل میکنه. تو سال 1964 ملکه و همسرش به یکی از مدارس شبانه روزی تو کانادا سر میزنن و اتفاق اونجا میفته که سالها بعد یکی از این بچه ها که جون سالم به در برده اونو تعریف میکنه. اون بچه میگه که تو مدرسه اصلا باهاشون خوب رفتار نمیشده، اما روزی که قرار بوده ملکه بیاد با بهترین غذا و لباسا به اونا رسیدگی میشه. ملکه و همسرش 12 تا از اون بچه ها رو انتخاب میکنن و با خودشون به پیکنیک میبرن، اما فقط 10 تا از اون بچه ها برمیگردن و 2 نفر دیگه برای همیشه ناپدید میشن و هیچ کس هیچ خبری ازشون پیدا نمیکنه. و این اتفاق بازم تکرار میشه تا جایی که 50 تا از بچه‌ها ناپدید میشن. و نکته جالب این قضیه اینه که 50 نفری که ناپدید شدن تیزهوش‌ترین و بهترین بچه‌های مدرسه بودن. سالها بعد یکی دیگه از افرادی که از اونجا جون سالم به در برده توی یه دادگاه میخواد که علیه ملکه و کلیسا که رفتار بدی باهاشون میکرده شهادت بده، اما درست چند روز قبل از برگزاری دادگاه اون آدم کشته میشه و هیچ کس دلیل کشته شدنش رو نمیفهمه. همیشه وجود ملکه برای بچه‌ها ترسناک بوده. مثلا این ویدیو رو ببینیم. تو این ویدیو از این بچه خواسته میشه که وقتی که ملکه رو دید مرتب وایسه و رفتار خوبی نشون بده، اما ببینیم وقتی که ملکه رو میبینه چی کار میکنه. حتما شنیدین که میگن بچه‌ها و حیوانات انرژی آدم‌ها رو حس میکنن و اگه دیدین یه بچه بی دلیل از آدم بدش میاد حتما اون آدم یه مشکلی داره. اما چیزی که منو خیلی بیشتر به فکر فرو برد اینی که گوشت آدم‌ها رو چطوری میخوردن و آیا از روش کارشون جای اطلاعاتی هست یا نه. و تنها جایی که به ذهنم رسید که میتونم اطلاعاتی پیدا کنم دارک وب بود. برای اونایی که نمیدونن دارک وب چیه، دارک وب قسمتی از فضای اینترنته که از دسترس عموم خارجه و موتورهای جستجو مثل گوگل نمیتونن اطلاعات اون رو نشون بدن. حالا چه چیزایی تو دارک وب هست؟ هر عمل مجرمانه‌ای که فکر کنید، فروشنده‌های بزرگ مواد مخدر، هکرها، تروریست‌ها، قاتل‌ها و هر چیز بد دیگه‌ای که فکر کنید. من وارد فضای دارک وب شدم تا بتونم اطلاعاتی در مورد غذایی که باعث افزایش عمر انسان میشه پیدا کنم. و بعد از کلی جستجو این غذا رو پیدا کردم. سوپ خونی گوشت انسان. تو توضیحات این غذا نوشته که هر کسی که این سوپ رو سالی یه بار درست کنه و بخوره به طور تضمینی نزدیک به 100 سال عمر میکنه. من تصمیم گرفتم که این سوپ رو درست کنم. دوباره توی دارک وب شروع به جستجو برای پیدا کردن فروشگاهی کردم که بتونم مواد مورد نیاز برای درست کردن این سوپ رو پیدا کنم. گوشت بازوی انسان 200 گرم 899,000 تومان. گوشت را 999,000 تومان. چه خبره بابا؟ 300 سیسی خون 3,599,000 تومان. یک ردیف دندان انسان 799,000 تومان. کلاهبردار نباشن حالا این همه 5 میلیون خورده هزینه‌اش میشه. خب بستم همین الان رسید. فکر نمی‌کردم، فکر کردم پولمو کشیدم بالا. گفتم بیارم جلوی شما بازش کنم ببینیم که همون چیزی که خواستیم و
دوشو پیچیدم. او یخ اصلا که تو یخ فرستادن، یخش آب شده. این خونشه. این تیره نمید. این دندونه مثل این که تیکه تیکه هست دندونش. این هم گوشتش. چه رنگ سفیدی هم داره گوشت. بریم که ببینیم میخوایم باش چی کار. خب من اومدم تو بالکن، چون یکی از چیزایی که تو دستور این غذاست اینه که این باید زیر نور ماه درسته. همین دروغ گفتم. اومدم تو بالکن برای اینکه کسی نفهمه دارم چی کار میکنم. حالا اینجا به قول همکار سارا پیازمون که سبک شد، سرخ کامل نه، زردچوبه و فلفل سیاه جفتشو با هم میشه. بچه این پیاز زردچوبه و فلفل سیاه رو نداره، حقیقتش خودم اضافه کردم، خوشمزه شد. حالا این گوشتم بشه. نوبت اضافه. باید 5-6 ساعت بگیره. خب بچه ها آماده شد. نمیدونم حالا ظاهرش تو دوربین میفته یا نه، ولی رنگش اصلا قرمز نیست بعد از اینکه درست شد و اینکه هیچ بوی بدی هم نداره. یعنی من فکر میکردم خیلی با بوی بدی داشته باشه ولی اصلا هیچ بوی بدی هم نمیده. حالا البته اگه گوشت خر قالب نکرده باشم بهمون تستش کنیم. من فقط از آبش یه ذره میخوام خورم. ببینید